به نام خالق هستی، ثروتمندترین مرد بابل، وام دهنده طلای بابل. 50 قطعه طلا تا به حال ردان. نیزه ساز بابل کهن این مقدار طلا را در کیف چرمی خود حمل نکرده بود. خوشحال از سوی کاخ پادشاه سخاوتمند باز می گشت. طلاها در کیفش با هر قدمی که بر می داشت شادمانه جلنگ جلنگ می کردند و زیباترین موزیکی را که او تا به حال شنیده بود می نواختند. 50 قطعه طلا همه برای او. به سختی می توانست آینده خیش را باور کند. چه قدرتی در آن قطعه های پرسر و صدا وجود داشت. آنها می توانستند هر چیزی را که او آرزویش را دارد بخرند. خانه مجلل، زمین، گله های گاو، شتر، اسب، عرابه، هر چیزی که آرزویش را داشت. او باید سکه ها را چگونه استفاده می کرد؟ امروز از که به سمت خانه خواهرش می رفت لازم نبود به چیزی به جز آن قطعه های سنگین درخشان که صاحبشان بود فکر کند. چند روز بعد عصر بود که ردان به بهت زده وارد مغازه ماتون وام دهنده طلا و دلال جواهرات و عتیقه های کمیاب شد. با نگاهی اجمالی به این ورانور به اجناس رنگارنگی که هنرمندانه در معرض نمایش بودند به سمت انتهای مغازه رفت و در آن قسمت ماتون اصیل را دید که روی قالیچه‌ای لم داده بود و داشت با وعده غذا توسط برده سیاه پذیرایی می‌شد. می‌خواهم با تو مشورت کنم چون نمی‌دانم باید چه کار کنم. ردان آرام ایستاده بود با پاهای با فاصله سینه‌ای پرمو که از بین یقه ژاکت چرمیش نمایان بود. صورت لاغر و سبزه ماتون با لبخندی به او خوش آمد گفت: چه بیعقلی کردی که به سراغ وام دهنده طلا آمدی؟ در قمارخانه ضرر کردی یا یک خانم چاق و چله گیرت انداخته؟ چندین و چند ساله که میشناسمت و تا حالا نشده که توی درد سرها از من کمک بخواهی. نه این چیزا نیست. دنبال طلا نیومدم. فقط ازت مشاوره‌ای عاقلانه میخواهم. گوش کن ببین این مرد چی میگه. کسی واسه نصیحت پیش وام دهنده طلا نمیاد. احتمالاً گوشام اشتباه میشنون. نه درست میشنون. اینطوریه. ردان نیزه ساز، اونی که از همه زیرکتره، پیش ماتون اومده. اونم نه واسه طلا بلکه واسه نصیحت. خیلی از افراد پیش من میان و برای پرداخت برای اعمال احمقانشون وام میگیرن ولی هیچ کدوم برای نصیحت نمیان. چه کسی بهتر از وام دهنده طلا برای مشاوره به اونایی که تو درد سر پیدا میشن؟ بیا با هم غذا بخور. ردان، او ادامه داد، باید برای عصر مهمان من باشی. اندل به برده سیاه دستور داد یک لباس راحت برای دوست من ردان نیزه ساز که برای نصیحت پیش من آمده بیار. اون مهمون عزیز منه. براش غذا و بزرگترین جام من رو بیار. بهترین شراب رو بیار تا از نوشیدن لذت ببره. حالا بگو ببینم چه چیزی تو رو به خودش مشغول کرده؟ هدیه پادشاه به تو هدیه‌ای داده و این تو رو به درد سر انداخته؟ این هدیه به چه مناسبتی هست؟ چون خیلی از طرحی که روی نوک جدیدی برای نیزه های گارد سلطنتی دادم خوشش اومد، با 50 قطعه طلا از من تشکر کرد و این من رو تو درد سر انداخته. حالا هر ساعت و هر لحظه اونایی که فکر میکنن این پول رو با من شریکن اونو از من تقاضا میکنن. این طبیعیه. مردم همیشه بیشتر و بیشتر طلا طلب میکنن و آرزوی کسی رو دارن که اونو بی حساب کتاب بینشون تقسیم کنه. ولی آیا نمیتونی بهشون نه بگی؟ آیا اینقدر قوی نیستی؟
به خیلی ها نه میگم. گفتن نه به خیلی ها از گفتن بله آسون تره، ولی آیا آدم میتونه از خواهر عزیزش هم دریغ کنه؟ حتما خواهرت آرزوی محروم کردن تو از پاداشت رو نداره، ولی اونو به خاطر شوهرش آرامان که خواهرم آرزو داره تاجر ثروتمندی بشه میخواد. اون احساس میکنه که شوهرش هیچ وقت شانسی نداشته و به خاطر همین از من تقاضا میکنه که این طلاها رو در اختیارش قرار بدم تا وقتی او تاجر موفقی شد از سودش قرضش رو به من پرداخت کنه. دوست من ماتون گفت این موضوع ارزشمندی برای بحثه. طلا مسئولیتی رو به دوش دارندش میندازه که موقعیت اون رو نزد اطرافیانش متفاوت میکنه. ترس از دادن پول یا مورد کلاهبرداری قرار گرفتن به همراه خودش میاره. احساس توانایی داشتن برای انجام کارهای خوب به همراه میاره. همچنین موقعیت‌هایی رو به وجود میاره که ممکنه به موجب اونها نیت‌های خوب دارنده اون رو به درد سر بندازن. آیا تا به حال در مورد کشاورز نینوایی که زبون حیوانات رو میفهمید چیزی شنیده ای؟ شوخی نمی کنم چون این داستانی نیست که آدم بخواد تو عصر برنز واسه شوخی تعریفش کنه. اینو واسه تعریف میکنم تا متوجه بشی که بین قرض یا وام دادن و صرفاً دست به دست شدن پول از دست یه شخص به شخص دیگه تفاوت‌هایی وجود داره. این کشاورز که زبون حیوونا رو میفهمید هر روز از یه گوشه‌ای تو مزرعه میموند تا ببینه اونا چی دارن به هم میگن. یه روز از شنید که گاو داشت در مورد کار سختش واسه کلاغ درد و دل میکرد و من از صبح تا شب باید گاواهن رو به دنبال خودم بکشم. مهم نیست هوا چقدر گرم باشه، پاهام چقدر خسته باشن یا کمان گاواهن چقدر سینه‌ام رو خراشیده باشه. همینطور باید کار کنم، ولی تو موجود تناسایی هستی. یک پتوی رنگی روت انداختن و کاری به جز بردن ارباب به جاهایی که میخواد نداری. وقتی اون جایی نمیخواد بره تو استراحت میکنی و تموم روز علفهای سبز میخوری. حالا الاغ برخلاف ذات خرابش موجود خوبی شده بود و با گاو احساس همدردی میکرد. دوست خوب من، تو خیلی سخت کار میکنی و من دوست دارم تا کمی از سختی تو بکاهم. پس راهنماییت میکنم که چگونه یک روز کامل استراحت داشته باشی. صبح وقتی که برده ها می آیند تا گاواهن را به تو ببندند، خودت را روی زمین بیانداز، جوری که فکر کنند تو مریضی و نمی توانی کار کنی. پس گاو صبح روز بعد به نصیحت الاغ گوش کرد. برده ها هم پیش ارباب رفتن و گفتن گاو مریض شده و نمیتونه گاواهن رو بکشه. کشاورز گفت پس گاواهن رو به الاغ ببندید، چون کار شخم نباید عقب بیفته. تمام آن روز الاغ که قصد داشت به دوستش کمک کند خودش رو مجبور به انجام کار دوستش دید. وقتی شب شد و از دست گاواهن خلاص شد قلبش درد گرفته بود و پاهایش خسته بود و گردنش به خاطر خراشی که کمان گاواهن روش انداخته بود حسامی زخمی شده بود. کشاورز توی محوطه گوش وایساده بود تا ببینه اونا به هم چی میگن. اول گاو شروع کرد تو دوست خوب من هستی، به خاطر نصیحت عاقلانه‌ات یک روز کامل رو استراحت کردم. و من الاغ جواب داد مثل خیلی های دیگه از روی ساده دلی شروع کردم به کمک دوستم و در نهایت کارش رو براش انجام دادم. از این به بعد خودت گاواهنت رو بکش، چون شنیدم که ارباب به برده ها گفت که اگر این بار مریض شدی بفرستت دنبال قصاب و امیدوارم این کار رو بکنه، چون تو موجود تنبلی هستی. بعد از آنها دیگر با هم صحبت نکردن. این پایان دوستیشون بود. ردان، آیا میتونی نکته اخلاقی این داستان رو بگی؟
داستان خوبی بود. ردان پاسخ داد: من متوجه نکتهش نشدم. فکر نمی کردم متوجه نشی. به هر حال نکتهش اینه و خیلی ساده. اگر قصد داری تا به دوستت کمک کنی، جوری این کار رو بکن که مصائب او رو به دوش خودت نندازی. به اون فکر نکرده بودم. نکته عاقلانه‌ایه. نمیخوام مشکلات شوهر خواهرم رو به دوش خودم بندازم. ولی تو به من بگو، تو به آدمای زیادی وام میدی. آیا وام گیرنده ها قرضشون رو پرداخت نمی کنن معمولاً؟ ماتون لبخندی زد. لبخند کسی که روحش غنی از تجربه است. آیا قرض به کسی که نتونه اونو پس بده عاقلانه است؟ آیا قرض دهنده نباید به وقت و عاقلانه به این نکته بیندیشه که آیا پولی که به قرض گیرنده میده در راهی مناسب که امکان بازگشت داره هزینه میشه، یا قرض گیرنده اون رو ناعاقلانه هدر میده و او دیگه به پولش نمیرسه. الان یادگاری هام رو بهت نشون میدم و داستان هر کدوم رو برات تعریف میکنم. اون صندوق بزرگی را که با پوست گراز پوشیده شده بود و با طرح‌های برنزی تزیین شده بود به داخل اتاق آورد. آن را روی زمین گذاشت و جلوی آن روی زانوهایش نشست و دستانش را به هم چفت کرد. از هر شخصی که به او قرض می دهم نشانی می گیرم و توی این صندوق می گذارم تا زمانی که قرضش رو پس بده. وقتی که قرضش رو پس داد نشان رو بهش پس میدم و اگر قرضش رو پس نداد اون نشان من رو همیشه به یاد کسی میندازه که نسبت به اعتماد من صادق نبوده. این جعبه یادگاری به من میگه که ایمن‌ترین وام ها به کسانی که مایملکشون بیشتر از اون چیزیه که وام میگیرن، اونها زمین، جواهرات، شتر یا چیزهای دیگه‌ای دارن که میتونن در صورت لزوم بفروشن و قرضشون رو پس بدن. برخی از این نشونه هایی که به من داده شدن ارزششون از ارزش وام بیشتر بوده. بعضی دیگه از این نشونه ها مربوط میشن به اسناد تعهدآوری که وام گیرنده ها به من دادن که طبق اونها فرد متعهد شده که اگر نتونست وامش رو پس بده در ازای اون قطع زمین یا ملکی رو برای تسویه پس بده. تو اینجور وام ها خیالم راحته که پولم برمیگرده چون وثیقه وام ملک است. گروه دیگه کسانی هستند که درآمد دارن. اونا مثل تو هستن، کار میکنن، پول در میارن. اونا درآمد دارن و اگه خوشنام باشن و بدشانسی نیارن میدونم که پولم رو پس میدن. این نوع وام رو حساب اعتبار داده میشه. اما گروه دیگه کسانی هستند که نه مایملکی دارن نه توانایی برای کسب درآمد. زندگی سخته و همیشه آدمایی هستن که نمیتونن خودشون رو با اون تنظیم کنن. حیف وام هایی که به اونا دادم، هرچند تعدادش خیلی کمه، ولی جعبه یادگاریم منو تا سالها به خاطر دادن این وام ها سرزنش میکنه، مگر اینکه این وام ها توسط افراد خوب و خوشنام ضمانت شده باشند. ماتون چفت را آزاد کرد و در باز شد. ردان مشتاقانه به جلو خیز زد. قسمت بالای صندوق یک گردنبند برنز روی یک جامه مخملی قرمز رنگ وجود داشت. ماتون گردنبند را برداشت و مهربانانه دستی روی آن کشید. این باید همیشه در جعبه باقی بمونه زیرا صاحبش از دنیا رفته. من این نشون و یاد صاحبش رو همیشه مثل یک گنج یادگاری نگه می دارم. اون دوست خوب من بود. ما با موفقیت تمام با هم تجارت می کردیم تا اینکه اون یه روز زنی رو از شرق با خودش آورد تا باهاش ازدواج کنه. زیبا ولی نه مثل زنهای ما. موجود خیره کننده‌ای بود. دوستم تمام ثروتش رو برای برآورده کردن آرزوی او ولخرجی کرد
وقتی تمام ثروتش تمام شد، یک روز ناراحت پیش من اومد. باهاش صحبت کردم. بهش گفتم کمکش میکنم یه بار دیگه روی پای خودش بایسته و اون قسم خورد که این کار رو میکنه. ولی این چیزی نبود که اتفاق افتاد. توی یه دعوا اون زن چاقویی رو برداشت و توی قلب دوستم فرو برد. و اون زن چی شد؟ ردان پرسید. بله البته این مال اونه. جامه مخملی رو برداشت. به خاطر پشیمونی و عذاب وجدان خودش رو تو فرات انداخت. این دو تا قرض هیچ وقت پس داده نخواهد شد. صندوق به شما میگه ردان آدمایی که تحت تاثیر احساسات زیاد هستن برای قرض دادن مناسب نیستن. اینو ببین، این یه چیز دیگه است. به یک حلقه تراشیده شده از شاخ گاو اشاره کرد. این متعلق به یک کشاورزه. من قالیچه هایی که همسرش میبافه رو میخرم. اونا دچار آفت ملخ شدن و دیگه غذایی برای خوردن نداشتن. من بهش کمک کردم و وقتی محصول جدید آماده شد قرضش رو پس داد. چند وقت بعد اون دوباره پیش من اومد و گفت طوری که یک گردشگر بهم گفته بزهای رنگارنگی در فاصله کمی دور وجود دارن که پشمهای بلند و زیبایی دارن که میشه اونا رو تو قالی بافی استفاده کرد. میشه با اونا قالی های زیبایی بافت که تا حالا کسی تو بابل نظیرش رو ندیده باشه. اون میخواست گله از اون بزها رو داشته باشه ولی پولی نداشت. بهش وام دادم تا به سفر بره و گله از اون بزها رو بیاره. حالا او شروع کرده و میدونم که باید سال دیگه شاهد خرید قالیچه های با ارزشش توسط اشراف بابل باشیم. به زودی باید حلقه اش رو پس بدم. خودش که نسبت به زمان باز پرداخت مطمئن بود. پس داستان بعضی هاشون اینجوریه. ردان گفت اگر اونا برای مقاصدی که باعث برگشت و ازدیاد پول میشه وام بخوان، من قبول میکنم. ولی اگر بخوان برای ارضای بیعقلی خودشون وام بگیرن، بهت هشدار میدم که ممکنه دیگه پولت رو نبینی. در مورد این به من بگو. ردان درخواست کرد در حالی که یک دستبند سنگین طلا که با جواهرات و طرح‌های بی همتا تزیین شده بود را بر می داشت. زنها برای دوست خوب من جذابند. ماتون کنایه‌وار گفت من هنوز از تو خیلی جوانترم. ردان به او پاسخ داد من امتیاز رو به تو میدم، ولی این دفعه داری جایی دنبال ماجراجویی عاشقانه میگردی که اونجا نیست. صاحب این علنگو یک زن پیر چاق و چروکیده است و اونقدر حرف چرت و پرت میزنه که منو دیوونه میکنه. یه وقتی مشتریای خوبی بودن و پول زیادی داشتن تا اینکه بدبختی به سراغشون اومد. او پسری داشت که تاجر شده بود. مادر پیش من اومد و وام گرفت تا پسرش شریک صاحب یک قافله بشه که به شهرهای دور سفر میکرد و خرید و فروش انجام میداد. صاحب قافله رذالت به خرج داد و پسر بیچاره رو تو یک شهر دور بدون پول و هیچ دوستی قال گذاشت و خودش رفت. شاید وقتی پسر بزرگتر بشه و کار کنه بتونه وامش رو پس بده، ولی تا اون موقع من هیچ چاره جز تحمل حرافی های پیرزن ندارم. ولی میدونم که ارزش این جواهر به اندازه وامی است که گرفته است. آیا اون خانم برای گرفتن وام از تو مشاوره‌ای هم گرفت؟ به هیچ وجه. اون تو ذهنش پسرش رو به عنوان یکی از افراد قدرتمند و ثروتمند بابل ساخته بود. نظر مخالف به شدت خشمگینش می کرد. یه گوشمالی درست حسابی خوردم. ریسک وام دادن به این پسر بی تجربه رو می دونستم، ولی وقتی مادرش وثیقه رو پیشنهاد کرد نتونستم قبول نکنم. ماتون در حالی
که به یک تکه طناب گره خورده دست می کشید گفت این متعلق به نباتور تاجر شتره. وقتی میخواست گله‌ای بزرگتر از میزان نقدینگیش بخره پیش من اومد و این گرو گذاشت و من برای تأمین نقدینگی کمکش کردم. اون تاجر عاقلیه و من به خرد اون تو معامله اطمینان دارم و با خیال راحت بهش وام میدم. خیلی دیگه از تاجرای بابل هم به خاطر رفتارهای صادقانشون مورد اطمینان منن. نشونه های اونا به جعبه سریع میان و میرن. تاجرهای خوب برای شهر ما یه سرمایه هستن و این به نفع منه که به اونا کمک کنم تا تجارتشون رو ادامه بدن و بابل رو در مسیر کامیابی سوق بدن. ماتون یک مجسمه حشره تراشیده شده از فیروزه را برداشت و با تحقیر آن را روی زمین انداخت. یک حشره مصری. صاحب جوون این اصلا به فکر پرداخت پول من نیست. وقتی ازش میخوام بدهیش رو پرداخت کنه میگه چجوری میتونم با این سرنوشت زیانبار که دست از سرم بر نمیداره پول تو رو پس بدم؟ تو کلی پول داری، چیکار میتونم بکنم ردان؟ وثیقه متعلق به پدر اونه که فردی شایسته با درآمدی متوسطه. زمینش رو گرو گذاشته تا برای پسرش سرمایه جور کنه. اون جوونک اول موفق بود ولی بعد برای به دست آوردن ثروت بزرگ و سریع طمع کرد. دانشش ناقص بود و سرمایه گذاری‌هاش با شکست مواجه شد. جوانی جاه طلبی است. جوانی برای رسیدن به تمایلاتش میانبرها میزند. جوانها برای رسیدن به ثروت سریع معمولاً ناعاقلانه قرض میگیرند. جوانهایی که تجربه ندارند متوجه نیستند که وام بدون پشتوانه مثل گودالی عمیق میمونه که فرد به سرعت درون اون میفته ولی باید برای خارج شدن از اون کلی زحمت بکشه. گودالی از حسرت و پشیمونی که وقتی نور خورشید میره و تاریکی میاد شخص باید شبی بدون استراحت رو در اون بگذرونه. من خودم اولین موفقیت واقعی خودم رو به عنوان یک تاجر با وام گرفتن به دست آوردم. یک وام دهنده مثل من باید اینجور مواقع چیکار کنه؟ جوان در نومیدی غرقه و کاری نمی‌کنه. ترسیده و هیچ تلاشی برای باز پرداخت انجام نمیده. به فکرم رسید که زمین و گله پدرش رو تصاحب کنم. تو خیلی بیشتر از اون چه که میخواستم برام تعریف کردی. ردان گفت ولی جواب سوال خودم رو نگرفتم. آیا 50 قطعه طلا رو به شوهر خواهرم قرض بدم؟ خواهرت زن تمام عیاریه و من احترام زیادی براش قائلم. اگر شوهرش پیش من بیاد و 50 قطعه طلا از من بخواد ازش میپرسم برای چه منظوری میخواد وام بگیره. اگر بگه مثل من قصد داره تاجر بشه و جواهرات و اساسی گرون قیمت خرید و فروش کنه ازش در مورد دانشش در مورد راه‌های تجارت میپرسم. آیا میدونه کجا میتونه با کمترین قیمت خرید کنه؟ آیا میدونه کجا میتونه به قیمت منصفانه بفروشه؟ آیا اون میتونه به سوالای من جواب بده؟ نه، اون نمیتونه. ردان جواب داد. اون تو نیزه سازی کمک دست من بود. یه مدت هم تو فروشگاه ها پادو بود. پس بهش میگم که کارش عاقلانه نیست. بازرگانا باید کارشون رو یاد بگیرن. این بلند پروازیش عملی نیست و من بهش هیچ طلایی قرض نمیدم. ولی فرض کن بگه بله من کمک دست بازرگانا بودم. بلدم چگونه باید به ازمیر مسافرت کنم و قالیچه هایی را که زنان خانه‌دار می بافند به قیمت ارزان بخرم و نیز بسیاری از افراد ثروتمند بابل را می شناسم و می توانم آن قالیچه ها را با سود خوبی به آنها بفروشم.
در آن صورت به او میگویم هدفت عاقلانه و تلاشت ستودنی است و اگر وثیقه‌ای داشته باشی خوشحال میشوم 50 قطعه طلایم را به تو قرض دهم. اگر بگوید هیچ وثیقه‌ای جز خوشنامی ندارم و فقط میتوانم قول دهم که سود خوبی به پولت دهم، آنگاه پاسخ میدهم هر قطعه طلا برای من با ارزش است. اگر هنگام مسافرت به ازمیر راهزنها پولت را از تو بدزدند یا موقع برگشت قالیچه ها را از تو بدزدند، آنگاه چیزی نداری که به واسطه آن پولم را پس دهی و پولم از دست می رود. طلا، میدونی ردان، مال و تجاره فرد قرض دهنده است. قرض دادن راحته، ولی اگر غیر معمول قرض داده بشه پس گرفتنش سخته. قرض دهنده عاقل خطر رو کاهش میده و باز پرداخت مطمئن رو برای خودش تضمین میکنه. کمک کردن به اونایی که دچار دردسر یا تقدیر بد شدن خوبه. کمک کردن به اونایی که ممکنه پیشرفت کنن و شهروند با ارزشی بشن خوبه، ولی کمک باید عاقلانه داده بشه تا مبادا مثل داستان الاغ کشاورز در آرزویمان برای کمک به دیگران مصائب اونا رو به دوش خودمون بکشیم. ردان، دوباره از سوالت منحرف شدم، ولی حالا جوابم رو بشنو. 50 قطعه طلات رو نگه دار. آن چیزی که زحمتت برات در میاره و اون چیزی که به عنوان پاداش به تو داده میشه مال توه و هیچ کس نمیتونه برای شریک شدن تو اون تو رو تحت فشار بذاره، مگه اینکه خودت بخوای اونو قسمت کنی. اگر قصد داری اونو وام بدی تا برات درآمد درست کنه، عاقلانه این کار رو انجام بده. من همون موقع دوست ندارم سرمایه‌ام رو بیکار بگذارم. دوست ندارم اون رو به ریسک هم بیندازم. چند سال به عنوان نیزه ساز کار کردی؟ 3 سال تمام. تا الان به جز این پادشاه چقدر پول پس انداز کردی؟ 3 قطعه طلا. هر سال که کار کردی خودت رو از چیزهای خوب محروم کردی تا بتونی از درآمدهات 1 قطعه پس انداز کنی. همینطوره که میگی. پس باید 50 سال کار میکردی تا اندازه پاداشی که گرفتی پس انداز کنی. 1 عمر کاره. فکر میکنی خواهرت دوست داشته باشه که حاصل 50 سال پسندازت رو در معرض ریسک تاجر شدن شوهرش قرار بده؟ با توجه به حرفای تو نه. پس پیش اون برو و بگو 3 سال من تمام روزهای سال به جز روزهای روزه از صبح تا شب کار کردم و خودم را از خیلی چیزها که آرزوشونو داشتم محروم کردم. برای هر سال کار سخت و خویشتن‌داری 1 سکه طلا دارم. تو خواهر دوست داشتنی من هستی. آرزو میکنم که شوهرت در تجارتی که میخواد وارد بشه و تاجر موفقی بشه، اگه اون به من برنامه‌ای بده که به نظر دوستم ماتون عاقلانه و ممکن به نظر برسه، پس اندازه 1 سالمو با خوشحالی به اون میدم تا شانسی داشته باشه برای اثبات موفقیتش. ردان، بهت میگم این کار را انجام بده و اگر اون واقعا مصمم به موفقیت باشه اونو ثابت میکنه و اگر شکست بخوره بیش از حد توانایی‌هاش به تو بدهکار نیست و میتونه پول تو پس بده. من 1 وام دهنده طلا هستم، زیرا طلایی بیش از آنچه که بتونم در تجارت خودم استفاده کنم در اختیار دارم. من خوشحالم که طلای مازادم برای دیگران کار میکنه و طلای بیشتری تولید میکنه، ولی عاقلانه‌ای به در معرض ریسک قرار دادن طلایم ندارم، زیرا تلاش زیادی برای به دست آوردن و حفاظت از اون انجام دادم. بنابراین اون رو جای قرض نمیدم که از برگشتش مطمئن نباشم. همینطور اون رو جای قرض نمیدم که درآمدهاش به صورت مستمر بهم پرداخت نشه.
ردان بعضی از رازهای جعبه نشونهام رو برات تعریف کردم. از اونا میشه متوجه ضعف مردم و درآمدشون در قرض گرفتن زمانی که از توانایی بازپرداخت اون مطمئن نیستن شد. میشه فهمید که اغلب آرزوهای بزرگشون برای درآمدهای بزرگی که میتونستن با داشتن طلا داشته باشن آرزوهای غلطی بوده که اونها توانایی و علم محقق ساختن اونا رو نداشتن. ردان، تو الان صاحب طلا هستی که باید طلات رو برای به دست آوردن طلای بیشتر به کار بیندازی. داری مثل من یک وام دهنده طلا میشی. اگر از خزانت درست محافظت کنی اون برات درآمدهای سخاوتمندانه‌ای درست میکنه و همواره منبعی غنی از شادی و سود برای تو خواهد بود. ولی اگر اجازه بدی که از تو فرار کنه تا وقتی که ازش خاطره داری منبعی از تأسف و پشیمونی برات خواهد بود. حالا تصمیمت رو برای طلای توی کیفت بگیر. محکم مراقبش باش. سخن عاقلانه‌ای بود. ماتون تایید کنان جواب داد اولین هدفت اینه. آیا فکر میکنی که طلات واقعا در امانت شوهر خواهرت از خطرات احتمالی در امانه؟ نه، چون اون تو محافظت از طلا عاقل نیست. پس تحت تأثیر احساسات احمقانه خزانه‌ات رو به کسی نسپار. اگر میخوای به خانواده یا دوستانت کمک کنی راه دیگه‌ای بجز در معرض ریسک قرار دادن خزانه‌ات رو انتخاب کن. فراموش نکن که طلا از راه‌های غیر منتظری از دست افراد ناوارد فرار میکنه. چه اونو ولخرجی کنه و از بین ببره، چه به دست فرد دیگه‌ای بسپاره تا اونو از بین ببره. ولی بعد از حفظ امنیتش چی؟ این که برات کار کنه و طلای بیشتری بسازه. دوباره عاقلانه حرف زدی. باید کار کنه و بزرگتر بشه. طلایی که عاقلانه قرض داده بشه حتی ممکنه خودش رو تا قبل از پیر شدن مردی مثل تو 2 برابر کنه و اگر روی از دست دادن اون ریسک کنی انگار روی همه درآمدهای ممکن آیندهش ریسک کردی. پس تحت تأثیر برنامه‌های غیر عملی آدم‌هایی که فکر می‌کنن راه‌هایی رو برای مجبور کردن طلا برای افزایش‌های ناگهانی بلدن قرار نگیر. اینجور برنامه‌ها زاینده رویاهای اوناست که اصول تجارت امن و قابل اعتماد رو نمی‌دونن. در مورد انتظارات از درآمد محافظ کار باش تا از خزانت لذت ببری. به کار گرفتن سرمایه به عنوان مال و تجاره نزول دعوت از زیانه. بگرد و با انسان‌هایی شراکت کن که موفقیتشون مسجله تا خزانه تحت مهارت اونا رشد کنه و در محافظت دانش و تجربه اونا باقی بمونه. اینجوری خودتو از بدبختی هایی که به اکثر دارنده های طلا سرایت میکنه محافظت کن. وقتی ردان از او به خاطر نصیحت خردمندانه‌اش تشکر کرد، او پاسخ داد هدیه پادشاه دانش بیشتری به تو داد. اگر میخواهی 50 قطعه طلایت را حفظ کنی باید محتاط باشی. راه‌های زیادی پیش پایت میآید، نصایح زیادی به تو میرسد، فرصت‌های متعدد برای ساخت سودهای بزرگ به تو پیشنهاد میشود. داستان‌های جعبه یادگاری‌های من باید قبل از اینکه هر قطعه طلایت را جایی صرف کنی برای تو درس عبرت باشند. باید قبل از قرض دادن از برگشت طلایت مطمئن شوی. اگر باز هم به مشورت نیاز داشتی پیش من بیا، خوشحال می شوم. احتیاط کوچک بهتر از پشیمانی بزرگ است. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید،
برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.